به نام خدا. سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. توی قسمت اول دوره لینوکس تور میخوام با هم اوبونتو رو نصب کنیم، شخصی سازی کنیم، استفاده کنیم و ببینیم که چجوریه، خوبه برای شروع بریم سراغ اوبونتو، خوب نیست. خب اول از همه برای نصب شما میتونین خود کلمه اوبونتو رو توی گوگل سرچ کنین. همون سایت اول سایت رسمی خود اوبونتو هست که پیشنهاد منم اینه که از همینجا دانلودش کنین. همیشه آخرین نسخه و بهترین نسخه همینجا تو سایت خودشون قرار میدن. اوبونتو اومده جدیدن یه نسخه انترپرایز هم قرار داده که حالا یه سری ویژگی های خاصی توش داره، یه سری برنامه بیشتری داره و اون مدت ساپورت که داره خیلی بیشتره. فکر کنم حدوداً بذاریم ببینم، فکر کنم 7 سال باشه. چیزی ننوشته. این ویژگی ها رو داره، SQL داره، OpenSSL داره، راست، PHP اینا همش توش هست. 10 سال، بله 10 سال ساپورت میکنه اوبونتو پرو رو توسط خود کامیونیتی. از لحاظ امنیتی، از لحاظ نرم افزاری میتونین بگیرید. میام توی این بخش گزینه‌های مختلفی داره. حالا اون اوبونتویی که میخوایم، اون لینوکس که میخوایم دسکتاپ باشه، سرور باشه که خب بدون اون محیط گرافیکیش هست. اگر کامپیوترهای سینگل بورد دارید مثل رزبری پای یا هر کامپیوتر دیگه ESP32 یا چیزی، میتونین یه نسخه خیلی سبک اوبونتو براش بگیرید و روش نصب کنید. خب اوبونتو دسکتاپو که بزنین، آخرین نسخه‌ای که لانگ ترم ساپورت هم هست یا همون LTS رو براتون دانلود میکنه. نسخه هایی که هست، من نسخه معمولی شو میخوام، نسخه 24.4.3 حدوداً 6 گیگه. از اینجا میتونین دانلودش بکنید. وقتی این پیام براتون بیاد، اینجا میاد براتون دانلود میشه. من از قبل دانلود دارم اوبونتو رو. حالا امیدوارم که شما VMware رو نصب کرده باشید. آموزش نصب VMware رو براتون میذارم. توی هوم، توی فایل نیو ویرچوال ماشین میزنی. گزینه اول که فکر کنم تایپیکاله یا تیپیکال، فکر کنم تایپیکال باشه رو میذارین. اینجا فایل ایزوتون رو انتخاب میکنین. من از قبل اوبونتو رو نصب دارم، اوبونتو 23 رو من دارم. حالا مراحل نصبش زیاد تفاوتی نداره با 24. انتخاب میکنین. اینجا شناخت اوبونتو 23 دیتکت، روی نکس میزنید. اینجا میتونید یوزرنیم و پسورد انتخاب کنید. چیز آسون انتخاب میکنم. اینجا میتونید اسمشو بذارید، اسم ماشینی که این بالا نشون میده. خودش اتوماتیک، چون اون فایل ایزو اوبونتو بود، خودش اوبونتو انتخاب کرده و لوکیشنش هم اینجاست. توی این قسمت میتونید اون حد اکثر فضایی که میخواین به این سیستم عاملتون اختصاص بدی رو انتخاب کنید. اینجا خودش روی 20 گیگ، من میذارم همون 20 گیگ باشه، احتیاج ندارم بیشترش. و این ویرچوال دیسک هم میگم توی یک دونه فایل بذاره باشه که جمع و جور باشه. اگه گزینه دوم اسپلیت ویرچوال دیسک into multiple files بذاری، توی مثلا ممکنه 5 تا 6 تا فایل بذاره، یکم به هم ریختگی پیش بیاد و یکم اذیتت میکنه.
مقدار رمی هم که خودش انتخاب کرده 4 گیگه. بازم میتونین با زدن این گزینه کاستومایز هاردور خودتون اون میزان رمو کم و زیاد کنید از اونجا. 3 گیگ 4 گیگ بسشه. 2 تا پروسسور بهش اختصاص داده، یه دونه هسته برای هر کدوم، در کل 2 تا هسته. منو میگم 2 تاش کن که کلا 4 تا هسته داشته باشه. خب فینیشو میزنیم، شروع میشه میره سراغ نصب کردنش. در حال اجرا شدنه. بعضی از این توضیحی که ما نصب میکنیم قبل از اینکه نصب کنین اون محیطش رو بهتون نشون میده، اون فضا رو براتون میاره، بعد میتونین نصبش کنین که خب باعث میشه که با اون محیطش آشنا بشین. یه صدای قشنگی همون خورد. زبانمون رو فعلا میذاریم روی انگلیسی باشه. این قسمت هم که بزنین میتونین تست کنین کیبوردتون رو که ببینین چجوریه. انگلیسی باشه، کانتینیو رو میزنیم. یه نورمال اینستالیشن داره، یه مینیمال. شما وقتی نورمال رو بذارید این نرم افزار هم که میبینین اینجا نصب میشه. وب براوزر، یو تایتل، آفیس سافتور، گیمز و مدیا پلیر. روی مینیمال که بذاری فقط یه سری از یوتیلیتری های بیسیک نصب میشه. ببخشید اینجا اشتباه کنم تلفظش هم خیلی ریزه درست پیدا نیست و حجم کمتری رو میگیره ازتون. همون نورمال بذاریم باشه. اگر به اینترنت وصل باشی خودش آپدیت ها رو هم در حین همون نصب شدن میگیره از سرورهای اوبونتو و نصب میکنه. کانتینیو رو میزنیم تا ادامه بده. خب این هم میذاریم روی گزینه اول باشه، چون اون مقدار دیسکی که من الان بهش اختصاص دادم چیزی روش نیست. اون دیسک قاعدتا اون دیسکی که بهش اختصاص دادم یه چیز خالیه. این برای وقتیه که مستقیم دارین روی سیستمتون نصب میکنین و ممکنه که توی یکی از اون پارتیشناتون عکسی، فیلمی، چیزی داشته باشی. بعد اینجا خودتون بعد بیان دسته انتخاب کنین، روی پارتیشن خاص نصب کنین که اون عکس و فیلماتون از بین نره. اینستالو میزنین. میگه این پارتیشن ها فرمت میشه و این پارتیشن هم تغییر میکنه. میگم اوکی کانتینیو. الان داره یه سری فایل ها رو میسازه. اینجا میگه کشور و شهرتون انتخاب کن که من دارم روی ایران باشه. اینجا اسمتون رو میخواد، خودش به صورت خودکار میاد برای اون سیستمتون هم اسم انتخاب کنه. حالا اگه نخواستین میتونین عوضش کنین. اینجا یوزر نیم بازم خودکار انتخاب میکنه، میتونین تغییرش بدین. اینجا یه پسورد میخواد که یه پسورد براش میذاریم، خودش به صورت اون میزان قدرت پسوردتون هم نشون میده. اگه خوب باشه مینویسه. من هم از حروف، هم از نقطه و هم از عدد استفاده کردم. اینجا لاگ اتوماتیک داره و ریکویر مای پسورد و لاگین که روی این بذاری که موقع وارد شدن پسورد بخواد همینجوری خودکار وارد نشه. ادامه رو میزنیم. یه سری کار دیگه داره انجام میده. خب اینجا هم که صفحه ولکام موقع نصب شدنش میتونین بخونین اینو که حوصلتون سر نره. اوبونتو واقعا به نظر من برای مهاجرت از ویندوز به لینوکس خیلی میتونه گزینه خوبی باشه، ولی بازم بستگی به خودتون داره. حالا توی قسمت‌های بعدی مینت، زورین او اس که بر پایه اوبونتو هم هست نصب میکنیم.
ممکنه یه سری با اونا راحت تر باشن. پکیج منیجرمون توی اوبونتو اپت، با اپت میتونیم هر برنامه‌ای که بخوایم اگه توی اون مخازن اوبونتومون باشه، که حالا مخازن هم بعد میبینیم چجوریه، نصب کنیم، حذف کنیم، تغییر روش اعمال بدیم و از این دست موارد. مثلا توی آرچ پکمن میرسیم بهش با هم میبینیم. توی کالی بازم اپت. خود این اوبونتو که پوسته و اون دسکتاپی که داره گنومه. اگه KDE باشه میشه کوبونتو. حالا ممکنه کوبونتو رو هم نصب کردیم دیدیم، ولی خب تفاوتی که داره فقط بیشتر در ظاهره. یا XFCE داریم که میشه زوبونتو. اونم باز ممکنه که دانلود کردیم، نصب کردیم و با هم دیدیم که چه جوریه، چه فرقی داره. این دیگه تقریبا آخرای کارشه. بای دیفالت برامون فایرفاکس رو داره، تاندربرد رو داره که برای گرفتن و ارسال ایمیل، و کرومیوم جایگزین کروم توی اوبونتو. توی لینوکس جایگزینایی که برای برنامه‌های آفیس مثل برنامه‌های مایکروسافت آفیس مثل ورد، اکسل یا پاورپوینت، اینجا ما لیبر آفیس رو داریم. لیبر آفیس رایتر برای به جای برنامه ورد، لیبر آفیس کالک یا کلک، نمیدونم تلفظش چیه، به جای اکسل، و این پرس هم که به جای پاورپوینت. اینا حالا به خاطر اون گزینه که انتخاب کردیم هم نصب میشن، بعد یه نگاهی هم به اینا میندازیم حتما. و تغییرات الان اینجا نشون میده که ما میتونیم توی اون محیطمون ایجاد کنیم. appearance و language support ها دو تا تم دارک و دیفالت داره که دیفالتش همین سفیدیه که الان میبینید و دارک هم که مشکی میشه. دیگه چی برامون داره؟ راجع به کامیونیتی خود اوبونتو صحبت میکنه. کامیونیتی خیلی قوی داره، هم انگلیسی داریم هم فارسی. فرومای زیادی هستن، میتونین اگه سوالی براتون پیش اومد اونجا بپرسید. اگه دوست داشتینم، من خودم ایمیلمو میذارم، سوال داشتین به ایمیلم بفرستین، حتما جوابتون رو میدم، یا توی کامنت ها بگین، اونجا هم حتما جوابتون رو میدم. نصبمون یکم زمان بر شد، من خواستم زیاد طولانی نشه این ویدیو، که بریم توی خودمون سیستم عامل یه نگاهی بهش بندازیم. حالا تا میاد این نصب بشه روی سیستم خودمون خب اوبونتوه، ولی نسخه 23 هستش. همونجوری که میبینین این 6 تا نقطه اینجوری که بذارین اپ هایی که نصب روی سیستمتون رو بهتون نشون میده. این نواره این بغلم اپ های پر استفاده که خودتون میتونین اضافه کنین. مثلا کلندر رو من اینجا اضافه میکنم میاد اینجا. یا چون زیاد من از لیبر آفیس استفاده کردم اومده خودش اینجا قرار گرفت. این محیط ترمینالمونه که دیفالتش من ZSH قرار دادم باشم و از ZSH استفاده میکنم. خود صرفا خود شل خودش بکنم باید بش باشه یه اشتباه نکنم. از همون هم میتونین استفاده کنین. ZSH هم میتونین نصب کنین استفاده کنین. پکیج منیجرمون اپت توی اوبونتو. اپتو که بزنین اینجا یه سری راهنما براتون میاره. اپت لیست رو داریم، پکیجایی که نصب کردیم رو بهمون نشون میده. اپ سرچ، اپ شو، اپت اینستال برای نصب برنامه است، اپت ریموو برای پاک کردن برنامه است، اپت آپدیت برای آپدیت کردن، آپگرید هم که برای آپگریده. با دستور سودو کار میکنه، مثلا سودو اپت آپدیت. از شما پسورد روت رو میخواد میزنین و استفاده میکنین و
لذتشو میبرید که من فعلا به خاطر اینترنت بعد از VPN استفاده کنم. این PPA فکر کنم توی سورس لیست هم اضافه شده، بعد حذفش کنم. حالا کار با این نداریم، با دستور کلیر اپ ترمینالمون پاک میشه. ls که لیست میکنه فایلایی که توی این دایرکتری هستیم، cd change دایرکتری هست. حالا احتمالاً یه دوره لینوکس مقدماتی بذارم که با این دستور آشنا بشین. خب این از ترمینالمون. این اپ استور اوبونتو هست، میتونین برنامه‌ای که نصب کردین ببینین، اونها که نیاز به آپدیت داره، و اکسپلور. ممکنه خیلی وقتا از اون برنامه‌ای که نیاز دارین پیدا نکنین، مجبور بشین حالا از گیت‌هاب جای دیگه بگیرین یا مستقیم از اینترنت دانلود کنین، ولی اینجا بد نیست. بعضی وقتا ممکنه یه سری برنامه که نیاز داریم تو اینجا پیدا بشه. حالا اینا گیماش هست. این اپ استور، این لیبر آفیس رایتره که جایگزینه برنامه مایکروسافت ورد ویندوز. من خیلی باش کار کردم. حالا به راحتی مایکروسافت ورد نیست، ولی خیلی کار 70-80% کارتون رو راه میندازه. کار کردن باش خیلی راحته، خیلی شبیه. فقط یه سری اون هدرها که اون بالا هست توی مایکروسافت ورد اومدن اینجا به این صورت قرار گرفتن این بالا، یعنی باید اینجا بگردین دنبالشون پیداشون کنین. کار زیاد سختی نیست. اگه با ورد آشنایی داشته باشید با این هم راحت میتونین کار کنین. لیبر آفیس مسه، من با این کار نکردم. این کلک یا کالکه که همون اکسل مایکروسافته، و این هم که برای ایمپرسه که جایگزین پاورپوینت. این از این. بریم تنظیماتمون هم یه نگاهی بندازیم. توی تنظیمات ما بخش نتورک رو داریم، بلوتوث، بک‌گراند که میتونی بک‌گراند صفحه رو عوض کنی، اپیرنس رو داریم. این بخشه لایت داره و دارک که اغلب هم روی دارک بذارن دیگه، چشم واقعا اذیت میکنه. از این قسمت میتونین رنگ این گزینه ها وقتی روش میزنین رنگش تغییر کنه و رنگ فولدراتون رو تغییر بدین. هر رنگی که حالا مایل هستین تغییر میدین. این قسمت برای آیکوناست، برای سایزشونه. نوتیفیکش، سرچ، مالتی تاسکینگ. وقتی این فعال باشه من اینو وقتی میارم اینجا کوچیک میشه میاد اینجا. این هم که دارم میارم این گوشه نگهش میدارم و 2 صفحه زیبا. دوباره که بگیرنش دوباره اندازه قبلیش برمیگرده. اینجا اپلیکیشن هامون رو داریم که میتونیم ببینیم و یه سری تغییرات روش ایجاد کنیم، یه سری دسترسی ها و پرمیشن ها رو بگیریم یا بهشون بدیم. این قسمت پرایوسی کاری باش نداریم. دیسپلی که اون اندازه صفحه نمایش دونه، حالا نسبت اگر مانیتور دارین میتونین نسبت به اون تغییر بدین، اگر ندارین که خودش خودکار تنظیم میکنه. پرینتر، کیبورد، ریمووبل مدیا. اینجا من همشو تعیین کردم، چه سی دی چه دی وی دی چه هر چیز دیگه که وقتی میذاره اول از من بپرسه برای این بحث امنیت. اینو یه کمی کوچیک کنم. این قسمت هم که بخش یوزره، من خودم مستر روت هم میتونین عکس بذارید برای پروفایلتون. پسوردتون همونجا میتونین تغییر بدین. منم الان لاگینم چون روت نیستم میگه نمیتونید تغییرات ایجاد کنید. اوکی، کاری باش نداریم. این هم که دسترسی هاست، میتونین تغییر ایجاد بکنید. این نوار بالا یک اکتیویتی تا بزنین همه برنامه هایی که بازه رو بهتون نشون میده. این برنامه که الان دارم باهاش ضبط میکنم ترمینال، وی ام ویرمه و این هم که کرومه. رو هر کدومش که براتون باز میشه و همش اینجا توی اکتیویتی قرار داره.
این قسمت بخش نوتیفیکیشن باره، هر پیامی که بیاد تو اینجا بهتون نشون میده و این هم که کلندرمون هست یا همون تقریب. این قسمت هم که به مودم بلوتوث، به ستینگ و به یه سری گزینه‌های دیگه دسترسی دارید و این گزینه آخر هم برای ریستارت و خاموش کردن سیستمتون. خب این نصب شد، ریستارتش میکنیم. داره ریستارت میشه و اومد بالا. روش که بزنید پسورد رو میزنیم و میگه اشتباهه. داتو یادم رفت بزنم. وارد شده. اینجا یه سری تنظیمات نشون میده بهتون، میتونین انجام بدید و همین. بقیه توضیحات هم که روی سیستم خودم بهتون دادم. حالا این نسخهش با اون نسخه زیاد فرق نمیکنه. اگه سوالی داشتین حتما توی کامنت از من بپرسید. فعلا خدا.